اینجا قدم به قدم گزینه است عایشه. این نشد یکی دیگه. فردا منم از یکی خوشم بیاد، تو هم عاشق یکی دیگه بشی. چند روز بعد منو میبینی و به هم میگی اشتباه کردم. منم میگم اب نداره، برو خونه، منم میام. دوباره من اشتباه میکنم. خانم عایشه سلمان ابراهیم، زندگیمون اینجوری پیش نمیره. وای. حالا من دارم تعهد اجتماعیشو میگم یا بخش مذهبیشو. هنوز از عشق حرفی نزدم. عشق بازی نابیناهاست. تو این بازی به جز همدیگه هیچی رو نمیبینی. ولی اگه یه دفعه یه طرف یکی دیگر رو ببینه، چشم اون یکی هم باز میشه. چشای دانیال باز شدن عایشه. دوباره برای مهوش نابینا نمیشه.